خب دوستای عزیزم، به انتهای رج 8 رسیدیم. آخرین 3 زنجیره رو باید بزنم، ولی اینجا من 1 زنجیره میزنم و یه نخ میگیرم، با یه پایه متوسط بسته انتهای رج رو میزنم. به این صورت پایه متوسط 1 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره میزنم، روی فضای بعدی 1 پایه کوتاه میزنم. اجازه بدیم اول اینجا رو یه توضیح بدم قبل از اینکه بافت رو شروع کنم. توی رج 9 من باید ببینید به این صورت عمل میکنیم. 3 تا زنجیره میزنم، 1 پایه کوتاه، 3 تا زنجیره میزنم، 1 پایه کوتاه، 3 تا زنجیره میزنم، 1 پایه کوتاه. یعنی اینجا 3 تا فضای 3 زنجیره ایجاد میکنم. بعد اینجا که پایه کوتاه زدم میام اینجا پایه کوتاه میزنم بدون زنجیره. یعنی ببینید به این صورت عمل میکنیم. پس من اینجا الان بست که به صورت پایه متوسط زدم، 1 زنجیره زدم، همینجا 1 پایه کوتاه زدم، 3 تا زنجیره. مرحله اول یه فضای 3 زنجیره ایجاد کردم، یه پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره، یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و 1 پایه کوتاه. ببینید از اینجا که شروع شد بستمون در واقع بود 1 فضای زنجیره، 2 فضای زنجیره و 3 فضای زنجیره. وقتی که این 3 فضای زنجیره ایجاد شد، این پایه کوتاه رو که زدم تو فضای زنجیره میام یه پایه کوتاه میزنم. حالا دوباره باید 3 تا فضای زنجیره ایجاد کنم، بعد دوباره 2 تا پایه کوتاه کنار هم دیگه بزنم. پس 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره بعدی دوباره 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه. ببینید اینجا که 2 تا پایه کوتاه زده بودم، یه فضای زنجیره، 2 3. خب پس حالا این پایه کوتاه رو که زدم تو این فضام 1 پایه کوتاه دیگه باید بزنم. یعنی ما بین هر 2 تا پایه کوتاهی که داریم 3 تا فضای 3 زنجیره داریم. این قسمت هم همینطور 1 2 3. این پایه کوتاه اول نیمه است، در انتهای کار کنارش باید یه پایه کوتاه دیگه ببافیم. من 1 بار دیگه کار رو انجام میدم. ببینید اجازه بدین این دوربینم رو واضح کنم. 3 تا زنجیره میزنم، تو فضای زنجیره 1 پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، 1 پایه کوتاه. خب الان ببینیم 1 2 3 3 تا فضای زنجیره ایجاد کردم. این پایه کوتاه رو که میزنم کناریش هم 1 پایه کوتاه میزنم. پس من این فرم بافت رو باید تا انتهای رج 9 ادامه بدیم. خب دوستای عزیزم، ما بافتیم، این فضای 3 زنجیره رو ایجاد کردیم. آخرین پایه کوتاه رو میبافم و باید بست بزنم به پایه کوتاه ابتدای رج. درسته؟ دور تا دور به این شکل شد. با یه بست وارد فضای 3 زنجیره میشم، همینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه بلند اول، چون داخل این فضا من باید 7 تا پایه بلند ببافم. این 3 زنجیره اولین پایه بلندم محسوب میشه، 6 تا پایه بلند دیگه کنارش میبافم. 4. ببینید الان 5 تا شده کلش، 6 و 7. با 3 زنجیره اول من 7 تا پایه بلند بافتم. بعد میرم توی فضای 3 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه میزنم، تو فضای 3 زنجیره بعدی هم 1 پایه کوتاه میزنم. میرسم به این 2 تا پایه کوتاهایی که کنار هم دیگه بود. روی اینا بافتی انجام نمیدم. تو فضای 3 زنجیره بعدی دوباره باید 7 تا پایه بلند ببافم. 3 تا 4
5 6 و 7. فضای 3 زنجیره بعدی یک پای کوتاه، تو فضای 3 زنجیره بعدی یک پای کوتاه. بازم میرسم به 2 تا پای کوتاهی که کنار هم بودن. روی اینا بافتی انجام نمیدم. تو فضای بعد از این بازم باید 7 تا پایه بلند ببافم. پس ببینید بافتمون به این شکل میشه. بافتمون به این شکله. الگومون به همین صورت هستش. لطفاً تا انتهای کار با همین الگو پیش برید. رسیدیم به انتهای رج 10. بعد از اینکه آخرین پای کوتاه رو بافتم، این 2 تا پای کوتاه رو رها میکنم. حالا باید بست بزنم به 3مین زنجیره از پای بلند اولم. پای بلند اول رو به صورت 3 زنجیره بافته بودیم دیگه، درسته؟ بعد حالا ببینید برای رج 11 ما باید پای بلندای برجسته از پشت روی اینا ببافیم. در نتیجه من اول قلاب رو میبرم از پشت، یک بست برجسته از پشت باید بزنم، نخ میگیرم و از این حلقه رد میکنم. این شد یک بست برجسته از پشت. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پای بلند اولم که مربوط به این پای بلنده، یک زنجیرم به عنوان حد فاصلش. بعد روی پای بلندای بعدی هم هر کدوم یک پای بلند برجسته از پشت و یک زنجیره میزنم. روی بعدی هم همینطور. یعنی ما تو این قسمت چون که 7 تا پای بلند داشتیم باید 7 تا پای بلند برجسته از پشت روشون ببافیم و حد فاصله شون هم که زنجیره بزنیم میشه 6 تا زنجیره. اینم که آخرین پای بلنده برجسته از پشت. میشمارم که اشتباه نبافته باشم. بله، 7 تا پای بلند برجسته از پشت و 1 2 3 4 5 6 زنجیره بینشون وجود داره. میام روی این پای بلند، پای کوتاهی که جلوم هست، ببینید روی این پای کوتاه یک پای کوتاه میبافم. بعد اگه خاطرتون باشه من گفته بودم که این فضاهای زنجیره‌ای 2 طرف ذرتی رو ما علامت گذاری کنیم که من این قسمت رو علامت گذاری کرده بودم، با این سنجاق علامت گذاری کردم. پس روی فضای 3 زنجیره اطراف ذرتی من باید پای سوبل نیمه 2 تا ببافم، با هم ادغام کنم. پس ببینید من 3 تا نخ دور قلاب میگیرم. قلابم رو به این، ببینید الان اینجا رو من باید ببافم، دستم روشه. قلاب رو دستم رو روش میذارم، قلاب رو از پایین وارد میکنم و این 3 زنجیره رو میگیرم و روش پایه سوبل میبافم. 1 مرحله کور میکنم، 2 مرحله، 3 مرحله. مرحله 4م پای سوبل رو نگه میدارم. دوباره 3 تا نخ دور قلاب میندازم. این سمت ذرتی رو فضای 3 زنجیرش رو میگیرم و پای سوبل نیمه میبافم. 3 تا نخ رو قلاب میمونه. این 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنم. به این شکل میشه. ببینید به این شکل، دستم میتونه بره زیرش. بعد از اینکه پای سوبلا رو ادغام کردیم میایم یه پای کوتاه اینجا مونده بود. روی این پای کوتاهی که بافتی انجام ندادیم یک پای کوتاه میبافم و دوباره میرسم به ابتدای الگو. روی این پای بلندای برجسته از پشت میبافم، اختلاف 1 زنجیره. اجازه بده من اینجا رو دیگه فقط توضیح بدم. روی این پای کوتاه میبافم. بعد میام روی این فضای 3 زنجیره این رج از پایین قلاب رو وارد میکنم، پای سوبل نیمه میبافم. بعد میرم این سمت ذرتی، روی این 3 زنجیره پای سوبل نیمه میبافم، با هم ادغام میکنم و بعد میرم روی این پای کوتاهی که اینجا مونده بود و چیزی روش نبافته بودم یک پای کوتاه میبافم. ببینید کارمون به این شکل میشه. اینجا بافتای برجسته از پشت، پای بلندای برجسته از پشت و این قسمت هم که پای سوبلیه که اینجا بافته بودیم. اجازه بدین من از روی بافتی که قبلا انجام دادم خدمتتون نشون بدم. ببینید اینا
پای سوبل هایی که ما بافتیم. ببینید اینجا، این از قسمت بالا نشون بدم که مستقیم باشه. این پای سوبل هایی هستش که ما دور ذرتی بافتیم. به این صورت میشه کارمون. پای سوبلا به این صورت میشه. ما الان تو این مرحله از بافت هستیم. این پای بلندای برجسته از پشت بود و از همون رج اومدیم تو رج پایین، چند رج پایین تر دور فضای 3 زنجیره‌ای دو طرف ذرتیمون پای سوبل بافتیم. به این شکل میشه. پس لطفاً این رج 11 رو هم با همین الگو ادامه بدید تا انتهای رج. به انتهای رج 11 رسیدیم. بعد از اینکه پای سوبلا رو بافتم، روی پای کوتاه آخر یه پای کوتاه زدم، باید بست بزنم به 3مین زنجیره از پای بلند اول رج که به صورت 3 زنجیره بافته بودم. یک بست میزنم. با یک بست میام بین پایه اول و دومم. یک زنجیره میزنم. همینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید شروع رج 12 هستیم. داخل اون 6 تا فضای تک زنجیره‌ای که داشتیم تو هر کدوم باید 2 تا پایه کوتاه ببافیم. پس میرم توی فضای زنجیره بعد 2 تا پایه کوتاه، فضای زنجیره بعد 2 تا پایه کوتاه. من اینو میبافم که شما عزیزان اشتباه نکنید. پس تو تمام فضاهای تک زنجیره که بین پایه های برجسته از پشت بافته بودیم پایه کوتاه می بافم. خب یعنی باید ما اینجا 6 تا فضای تک زنجیره داشتیم، 12 تا پایه کوتاه من باید اینجا بافته باشم. درسته؟ بعد ببینید روی این پایه بلند هیچی نمی بافم، میرسم به این پایه کوتاه. توی گندمی پایه کوتاه رو میگیرم، یک پایه کوتاه می بافم. ادغامی رو کاری ندارم. این پایه کوتاه همه، میرم دوباره گندمی پایه کوتاه رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. روی این پایه بلند برجسته از پشت اول کاری ندارم. تو فضای بینشون پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه کوتاه تو فضای تک زنجیره‌ای بین پایه بلندامون میبافم. پس این قسمت میشه 12 تا پایه کوتاهی که ما اینجا میبافیم. بین پایه‌های برجسته از پشت پایه کوتاه باید ببافیم. پایه کوتاه میبافم. دوباره میرسم به این پایه کوتاه. تو قسمت گندمیش یک پایه کوتاه میبافم. به فضای به این پایه های سوبلمون کاری ندارم، پایه ادغامیمون کاری ندارم. میرسم به پایه کوتاه. رو گندمی پایه کوتاه یه پایه کوتاه میبافم. به این پایه بلند اول برجسته از پشت کاری ندارم. میرم تو فضای زنجیره‌ای بین پایه اول و دوم پایه کوتاه میبافم. پس ببینید بافتمون به این شکل میشه. این بافت های به اصطلاح پایه های ادغامی سوبل رو هم توی رج 13 روش باید بافت انجام بدیم. پس رج 12 رو هم با همین الگویی که خدمتتون گفتم پیش برین. بین پایه ها تو فضاهای تک زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی پایه کوتاه اول یک پایه کوتاه، روی پایه کوتاه بعد از ادغامم یک پایه کوتاه و بعد میرم دوباره بین پایه بلندا پایه کوتاه رو میبافم تا انتهای رج به همین صورت بریم. تا انتهای رج 12 بافتیم. بعد از اینکه پایه سوبل ادغام رو بافتم، روی پایه کوتاه بافتم و حالا ببینید میرم سراغ پایه کوتاهی که توی این فضا بافته بودم. اولین پایه کوتاه رو گندمیش رو میگیرم و یه بست میزنم. برای بست این دفعه ببینید ما همیشه بست که میزدیم 2 تا نخ گندمی رو میگرفتیم، ولی من این دفعه نخ پشتی رو فقط باید بگیرم. یک بست میزنم، همینجا یک زنجیره و داخل همین نخ پشتی یک پایه کوتاه میبافم. ما توی این قسمت 12 تا پایه کوتاه بافته بودیم توی فضاهای زنجیره‌ای. تو هر فضای زنجیره‌ای 2 تا بافته بودیم. چون 6 تا فضا داشتیم شد 12 تا. ببینید
این اولین پای کوتاهی بودش که من روش بست زدم و پای کوتاه بافتم. تمام این 12 تا رو باید روی نخ پشتیش پای کوتاه ببافم. یعنی ببینید گندمی 2 تا نخ داره، من فقط روی نخ پشتیش دارم بافت انجام میدم. نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم 12مین پای کوتاه هستش. ببینید پای کوتاهایی که تو این فضاها بود فقط روش باید رو قسمت پشتیش باید بافت انجام بدیم. بعد این پای کوتاه کنار پای ادغام این رها میشه و میام حالا ببینید یه نخ میگیرم دور پای ادغام سوب یه دونه پای بلند برجسته از رو میبافم و بعد دوباره میرم سراغ این پای کوتاهایی که توی این فضاهای تک زنجیره بافته بودیم که این گندمیشه، این اولین گندمیه، اولین پای کوتاست. پس لبه پشتیش رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. 2 3 باید 12 تا باشه. 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. پس روی 12 تا پای کوتاه بعدی هم دسته بعدی هم روی لبه پشتیش بافت انجام دادم. این پای کوتاه که بیرون از این فضا هست و روش بافتی انجام نمیدم، میرم یه پایه بلند رو قسمت ادغامی پایه سوبلمون انجام میدم. دوباره این پایه کوتاه رها میشه. این اولین پایه کوتاهی هستش که داخل این فضا بافته بودم. لبه پشتیش رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. پس تا انتهای رج 13 ما باید همین کار رو انجام بدیم و روی قسمت ادغامی پایه سوبلمون یک پایه بلند برجسته از رو ببافیم. به این شکل میشه کارمون. ببافید تا انتهای رج 13. رج 13 رو هم تا انتها بافتیم. پای بلند آخر رج رو بافتم. ببینید باید بست بزنم به پای کوتاه ابتدای رج که این پایه است. بازم به لبه پشتی این پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم. توی این قسمت برای رج 14 ما باید 6 تا پایه کوتاه اول رو ببافیم، رو همون لبه پشتی پایه کوتاه ببافیم، 3 تا زنجیره بزنیم، بعد دوباره 6 تا پایه کوتاه میبافیم. مستقیما میریم توی این قسمت پایه کوتاه رو میبافیم. پس ببین این اولین پایه کوتاهه که زنجیره زدم دیگه. روی اولین پایه کوتاه یه پایه کوتاه میبافم، پایه کوتاه دوم، پایه کوتاه سوم، پایه کوتاه چهارم، پنجم و ششم. 3 تا زنجیره میزنم، میرم روی 6 تا پایه کوتاه بعدی. در واقع این پایه کوتاه هفتم، هشتم، 9 10 11 و پای کوتاه 12. روی این پای بلندی که اینجا بافته بودم بافتی انجام نمیدم. ببینید مستقیما میرم روی پای کوتاهی که اینجا داشتم. ببینید اگه فکر میکنید اشتباه ممکنه ایجاد بشه لطفاً بشمارید. ما اینجا 12 تا باید پای کوتاه داشته باشیم و ما میتونیم بشماریم که ببینیم کدوم پایه ها مربوط به پایه کوتاه. این که مربوط به پایه بلندمونه از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
دوباره میرسیم به این پایه بلند. پس اولی مربوط به پایه بلندم بود. شروع میکنیم از پایه کوتاه اول، روش پایه کوتاه‌های در واقع روی لبه پشتی پایه کوتاه میبافیم، روی نخ پشتی گندمیش پایه کوتاه میبافیم. ببینید من الان 4 تا بافتم، 5 و 6. 3 تا زنجیره میزنم، میرم روی 6 تا پایه کوتاه بعدی، روی نخ پشتی پایه کوتاه میبافم. 5 و 6. بازم به پایه بلند برجسته از رو کاری ندارم، مستقیما میرم روی پایه کوتاه بعدی. به همین صورت لطفاً ببافید و این رج رو هم تا انتها تموم کنیم.